سلام بچه‌ها، امیدوارم که هر جا هستین حال دلتون خوب و خوش و سلامت باشه. من پویا هستم و اینم کانال خودت پوبا گیمه. امروز میخوام توی این ویدیو در مورد پلی استیشن 2 با صحبت بکنم و بهت بگم که چرا اینقدر پلی استیشن 2 رو دوست دارم و از نظر من بهترین پلی استیشن دنیا پلی استیشن 2 هست. بزن بریم. خب قبل از هر چیز بیاید در مورد تاریخچه پلی استیشن 2 یکم با هم صحبت بکنیم. همونطور که میدونی پلی استیشن 2 توی سال 2000 وارد بازار شد. پلی استیشن 2 از نسل ششم بازی‌های کامپیوتریه و تا 14 سال توسط سونی پشتیبانی و تولید شد که توی این مدت سونی تونست 156 میلیون عدد از این پلی استیشن رو بفروشه که با این رقم پلی استیشن 2 تبدیل شد به پرفروشترین کنسول تاریخ بشریت. برای اونا که درک نکردن 156 میلیون نسخه چقدر نشون دهنده محبوبیت پلی استیشن 2، اینو بهتون بگم که یک نفر اسم خودش گذاشت پلی استیشن 2 و قصد داشت با پلی استیشن 2 ازدواج کنه که کسی حاضر نشد عقدو براشون بخونه. پلی استیشن 2 اینقدر محبوب بود که وقتی که پلی استیشن 3 در سال 2006 وارد بازار شد نتونست به اندازه پلی استیشن 2 محبوبیت کسب کنه. قضیه محبوبیت پلی استیشن 2 به اینجا ختم نمیشه. حتی در زمان عرضه پلی استیشن 4 پلی استیشن 2 همچنان فروش داشت. پلی استیشن 2 اینقدر محبوب بود که حتی یک سیستم عامل لینوکس هم برای ساخته شد برای کسایی که می‌خواستن برای پلی استیشن 2 بازی بسازن. پلی استیشن 2 نه تنها محبوب بود بلکه خیلی هم قدرتمند بود. به خاطر همین بود که تونست تمام رقبای خودش رو مثل سگا دریمکست، نیتندو و ایکس باکس رو شکست بده. پلی استیشن 2 اینقدر محبوب بود و اینقدر قدرتمند بود که شرکت سونی کامپیوتر انترتینمنت اون رو تا 14 سال پشتیبانی و ساپورت کرد و آخرش هم در سال 2014 اون رو خاتمه داد. خب حالا که با تاریخچه‌اش کم و بیش آشنا شدیم بریم سراغ خود پلی استیشن 2. اگر پلی استیشن 2 داشتی یا الان هم هنوز داری ممکنه متوجه یه سری تغییرات و یا یه سری جزئیاتی با بقیه کنسول ها شده باشی و از خود پرسیده باشی که چرا کنسول من با بقیه کنسول ها فرق میکنه، اصلا کدومشون بهتره. خب بعد بگم که همه پلی استیشن ها از لحاظ پایه‌ای با همدیگه یکسانن ولی یک سری تغییراتی هست که توی همشون یکسان نیست و تقریبا توی جزئیات با همدیگه تفاوت داره. اگه خیلی این تفاوت برات مهمه من یه ویدیو درست کردم، لینکش هم توی دیسکریپشن گذاشتم، توش تمام مدل های پلی استیشن 2 رو معرفی کردم و تمام این جزئیات رو مو به مو برات شرح دادم. اگه دوست داشتی میتونی یه سر بهش بزنی. ولی خب به طور کلی پلی استیشن 2 مدل داره، مدل اورجینال یا اصلی، مدل اسلیم یا باریک. خب همونطور که میدونی مدل های اورجینال یا اصلی قابلیت پشتیبانی از هارد دیسک ها رو داشتن، هم هارد دیسک های HDD و هم هارد دیسک های SSD. اگه تفاوت بین این دو هارد رو نمیدونی من یه ویدیو هم در مورد هارد ها درست کردم که لینکش رو گذاشتم توی دیسکریپشن، اگه دوست داشتی یه سر بزن. خب اصلا حالا چرا به نسخه های اورجینال یا اصلی فت میگفتم؟ داستان از سال 2004 شروع شد، سالی که مدل های اسلیم و باریک روونه بازار شد. بعد از معرفی مدل اسلیم مدل های اورجینال به خاطر ابعادی که داشتن به مدل های چاق یا مدل های فت ملقب شدن. حتی کنسول های نسل های بعد هم بنا به دلایلی دو نسخه فت و اسلیم داشتن
البته دیگه به خاطر هارد نبود، بیشتر به خاطر داشتن درایو نوری یا همون سی دی رام و دیویدی رام بود. اگر از اون دسته از آدمای خوششانس باشی که پلی استیشن فت داری، کنار پورت یو اس بی یه پورت کوچولو دیدی و همیشه از خودت پرسیدی که این پورت کوچولو به چه دردی میخوره. خب باید بهت بگم که این پورت یک پورت شبکه است و تو میتونی با استفاده از این شبکه تا 6 تا پلی استیشن 2 رو به همدیگه شبکه کنی و از بازی‌هایی که از شبکه لن پشتیبانی میکنن استفاده کنی و با رفیقات دست جمعی گیم بزنی. پلی استیشن 2 اولین کنسولی بود که میشد هم به صورت خوابیده و هم به صورت ایستاده باهاش بازی کرد. حتی لوگوی جلوی اون 90 درجه میچرخه تا در حالتی که ایستاده هست زیباتر به نظر برسه. اگر تا حالا به پشت پلی استیشن نگاه کرده باشی، یه پورت مربعی کوچیک دیدی که ممکنه از خودت بپرسی که این پورت کوچیک چیه و اصلا به چه دردی میخوره. خب باید بهت بگم که این پورت یک پورت فیبر نوری صوتیه و برای سیستم های صوتی استریو کاربرد داره و تو میتونی با استفاده از این کابل از سیستم های استریوی خیلی قدرتمند برای صدای بازی ها استفاده کنی. شاید فکر کنی پلی استیشن 2 فقط از فیش های RCA یا به قول معروف از فیش های سرنگ استفاده میکنه، در صورتی که سخت در اشتباهی. پلی استیشن 2 نه تنها از کابل های SVD و HD پشتیبانی میکنه، بلکه میتونی با استفاده از یک مبدل HDMI اونو به تلویزیون های HDMI وصل کنی. مطمئنم تا حالا اون پورت شبکه پشت پلی استیشن 2 اسلیم خودت رو دیدی و گفتی مگه میشه پلی استیشن 2 رو به شبکه وصل کرد؟ با پلی استیشن 2 شما میتونی که بازی ها رو آنلاین بازی کنی. فقط کافیه که اون پورت رو به مودمت متصل بکنی، وارد بازی مورد نظرت بشی، یوزرنیم پسورد یا DNS شبکه اون بازی رو وارد بکنی و اگر هنوز اون بازی از شبکه پشتیبانی میکنه بتونی به صورت آنلاین بازی بکنی. البته پلی استیشن های اصلی یا فت این پورت رو نداره و شما باید کانکتور شبکه رو جداگونه خریداری بکنی که اتفاقا خیلی بهتره، چون از شبکه های تلفنی هم پشتیبانی میکنه و شما نیازی به مودم های شبکه‌ای نداری و یه مودم تلفنی که بهشون مودم های دایل آپ هم میگفتن شما میتونی با شبکه بازی کنی. البته اینجا یه نکته ای هست، چون اکثر بازی هایی که ما بازی میکنیم کپی هستند، من به شما توصیه میکنم تا اونجا که میتونید شبکه بازی نکنید، چرا که ممکنه پس از این سالهایی که گذشته هنوز هم بازی هایی باشن که دارای حق کپی رایت باشن و بلافاصله دستگاه شما از کار بیفته، اونم به خاطر نقض حق کپی رایت بازی. حالا که حرف از کپی و حق نشد، من یه ویدیو درست کردم در مورد فلش خورد کردن پلی استیشن 2، اونم همه مدل های پلی استیشن 2. لینکشو گذاشتم توی دیسکریپشن، اگر دوست داشتی خاصی یاد بگیری یه سر بهش بزن. مورد دیگه که میخوام بهت بگم در مورد با پلی استیشن های اسلیم هست. همونطور که قبلا بهت گفتم در سال 2004 اولین پلی استیشن اسلیم وارد بازار شد. مدل اسلیم خیلی باریکتر و کوچکتر از مدل فت بود. دلیلش هم این بود که دیگه قابلیت پشتیبانی از هارد دیسک ها رو نداشت و منبع تغذیه بزرگ اونها به بیرون دستگاه منتقل شده بود و تبدیل به آداپتور شده بود. راستشو بخوای این کار هیچ خوبی نداشت و در واقع پلی استیشن های اسلیم یه جورایی بدتر از پلی استیشن های فت هستن. چرا میگم بدتر؟ چون CD، DVD و فلش نمیتونه جای هارد دیسک رو پر بکنه. از طرفی هم پلی استیشن های فت خنک کنندگی بیشتری داشتن و فنهاشون بزرگتر بود. در نسخه های جدیدتر پلی استیشن 2 به لطف تکنولوژی SMD آداپتورها به داخل خود دستگاه منتقل شد و این خیلی بد بود. حالا میگم چرا.
همونطور که میدونی آداپتورها همیشه خراب میشن و چیزی به جز یه مش خازن و فیوز نیستن و اینها یک سری قطعات مصرفی هستن و سوختگیشون زیاده. بیشتری خرابی پلی استیشن های 2 هم به خاطر مدار قدرت یا همون آداپتورهاست. من دوست ندارم به خاطر تعویض کردن یه مش خازن و فیوز بی ارزش در دستگاه با ارزشی مثل پلی استیشن 2 مدام باز بشه. پلی استیشن 2 که از فلزات بسیار گرانبهای تیره رنگ ساخته شده و در صورت خرابی دیگه جایگزین پذیر نیستن. البته این قضیه بچه مثبتی هم داره، تمیز کردن داخل خود پلی استیشن 2، ولی بچه‌ها بذارید بهتون بگم فن دستگاه یک قطعه مصرفیه و هر چقدرم که شما اونو تمیز کنید بعد از پایان عمرش باید اونو تعویض کنید. البته این به این معنی نیست که دستگاهتون کثیف باشه. تا میتونید دستگاهتون رو تمیز بکنید، میتونید از بلوور یا فرچه استفاده بکنید تا عمر فنش کم نشه. خب نوبتی هم باشه نوبت کنترلر یا دسته پلی استیشن 2 هست. همونطور که میدونید پلی استیشن 2 یکی از بهترین دسته ها و خاطره انگیزترین دسته ها رو داره. شاید برات جالب باشه که بدونی دسته پلی استیشن 2 میزان نیرویی که بهش وارد میکنی رو متوجه میشه. آنالوگ های دسته پلی استیشن 2 رو جوری طراحی کردن که شما اگر بهش آروم نیرو وارد کنید مثلا توی بازی میتونید راه برید، اگر بهش زیاد نیرو وارد کنید مثلا توی بازی میتونید بدوید و این آنالوگ ها هستن که فشار رو درک میکنن. الان توی بازار دسته های بیسیم پلی استیشن 2 به وفور یافت میشه و حتی دسته های کنسول های نسل آینده هم برای پلی استیشن 2 توی بازار موجود هست. اما نکته که میخواستم بهت بگم اینه که بعضی مواقع که میخوای دسته بخری به خودت میگی بیسیم بخرم یا سیم دار. من بهت توصیه میکنم اگر که فاصلت از تلویزیون خیلی زیاده و مدام دور میشینی حتما دسته بدون سیم خریداری بکن. اما اگر فاصلت از تلویزیونت خیلی کمه توصیه میکنم خودتو درگیر باتری و شارژ باتری نکن. خب میرسیم به بازی های پلی استیشن 2. همونطور که میدونی پلی استیشن 2 بهترین بازی ها و خاطره انگیزترین بازی ها رو داره. بهترین بازی هایی که همین الان داره ریمیکشون یا ریمسترشون یا ادامه بازی ها ساخته میشه و برای کنسول های بعدی ارائه میشه. همه اون بازیایی که میشناسی شورشون از پلی استیشن 2 بوده. اگر از فالوورای من باشی میدونی که من توی کانال گیمینگ خودم همه بازی‌های پلی استیشن 2 رو بازی میکنم و ویدیوهاشو آپلود میکنم که شما ببینید و لذت ببرید. بچه‌ها میخواستم یه چیز خودمونی بهتون بگم. بچه‌ها قدیمی تر شدن پلی استیشن ها دلیل بر نابودی اونها نیست. اینو همیشه خاطرتون باشه. کنسول ها هیچ وقت نمیمیرن. منسوخ شدن یا ساپورت نشدن یک کنسول توسط سونی بدین معنی نیست که اون کنسول از بین رفته، بلکه تنها دلیلش پیشرفت تکنولوژی کدنویسی بازی هاست و این اصلا معنیش این نیست که اون کنسول از بین رفته یا اون بازی هاش قدیمی شدن. بازی های پلی استیشن 2 رو قبل از ما بازی کردن، با ما بازی کردن و بعد از ما هم بازی خواهند. خب خیلی ممنونم که تا آخر ویدیو با من بودی. امیدوارم که از این ویدیو خوشت اومده باشه. من هرچی که میدونستم در مورد پلی استیشن 2 رو توی این ویدیو برات گفتم. امیدوارم که برات مفید و جذاب بوده باشه. خیلی خوشحال میشم که نظرت درباره با پلی استیشن 2 توی کامنت ها برام بنویسی و اگر ویدیو رو دوست داشتی ویدیو رو برام لایک بکنی. اگرم که کانال منو ساب نکردی سابش بکن. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.